بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین. اجعل الدنیا کلمتین، این دنباله فرمایشات جناب ابیذر است در باب شؤون دیگر زندگی. مثل حرف که ما میزنیم میفرماید که دو جور مصرف کن، این قدرت نطق را، این قدرت حرف زدن را، این توانایی عمل کردن را. کلمتاً فی طلب الحلال و کلمتاً للآخرة. یک فصل باز کن برای اینکه دنبال حلال بگردی. حالا رزق حلال شامل خیلی چیزهاست، در امر معیشت، در امر ازدواج، در امر تحصیل علم، اینا همش حلاله های الهی است. یک بخش دیگر را هم برای آخرت و کلمتاً للآخرة. حاصل این که مال دنیا را، امکانات دنیا را، یا برای اونچه که مسائل ضروری زندگی است و معیشت تو متوقف به اونه، یا صرف این چیزا بکن که خیر دنیایی او به تو برسه، یا صرف آخرت بکن که خیر خدایی و آخرتی او به تو برسه. بیجا مصرف نکن امکانات را. و ثالثتو تضر ولا تنفع لا تردها. کلمه سوم، اقدام سوم، حرف سوم که نه برای طلب حلال است نه برای آخرت است، این نفع نداره، ضرر هم داره.